آدم‌هایی هستند که اصلاً پذیرای این نیستن که مشکل دارن و اون قسمت فاجعه بار یک رابطه است. وقتی که ما می‌بینیم که یک نفر داره اشتباه عمل میکنه، گوشزد بهش میکنیم، تذکر بهش میدیم و یا میخوایم کمکش بکنیم تا رفتارش رو اصلاح بکنه، اما از نظر خودش کاملترین و بهترین آدمه، خب طبیعتاً اینجور دست آدم‌ها رو نمیشه کاریشون کرد، چون بر اساس منطق نادرستی که دارن جلو میرن و ادامه میدن تا زمانی که دست به کاری بزنن که بعدش براشون پشیمونی بسیار بزرگی رو به همراه داشته باشه. اما باید این نکته هم بدونیم که این دست آدم‌هایی هستن که در جامعه ما وجود دارن. طبیعتاً اونها رو نمیشه حذف کرد. اما اگر ما دل به دلشون ندیم و در واقع کاری بکنیم که دورشون خلوت بشه و تنها بشن تا بفهمن که رفتاری که دارن اشتباه بوده، این بزرگترین کمک به خود اونهاست. به نام خدا با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. در کانال سیاه سفید خاکستری میزبان شما هستم تا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی، اجتماعی و انسانی بین آدم‌ها بپردازیم. امیدوار هستم که مطالب رو دوست داشته باشید و اون رو با عزیزانتون به اشتراک بگذارید. در شب به صورت منظم، یک شب در میون ساعت 9 شب ویدیوها برای شما بارگذاری میشه. امیدوار هستم که از ویدیوهای قبلی هم استفاده بکنید تا مطالبی که پشت سر هم هست رو از دست ندید. با تشکر از همراهی همیشگیتون. خب در خصوص اینکه آدم‌ها گاهی وقتا به مسئله‌ای که دارن پی میبرن و میدونن که مشکلشون کجاست، اما اقدامی برای رفعش نمی کنن. خیلی دوست دارن که تلاش بکنن که رابطه‌ای که دارن رو اصلاح کنن، ترمیم بکنن، اون قسمت‌هایی که باعث دلشکستگی و رنجش بوده رو بازسازی بکنن و دوباره به اون رابطه خوبشون برگردن. اما بلد نیستن. اینجور آدم‌ها وقتی که آگاه بشن به رفتار اشتباهشون، نیاز به این دارن که ما کمکشون بکنیم تا آگاهانه و به صورت اصولی اصلاحات بزرگی رو در اخلاق و رفتارشون به وجود بیارن. صرف اینکه یک نفر میخواد تغییر بکنه ولی هیچ اقدامی براش انجام نمیده کافی نیست. اما متاسفانه جنبه دیگه‌ای هم داره. از سمت دیگه آدم‌هایی هستن که اصلاً پذیرای این نیستن که مشکل دارن و اون قسمت فاجعه بار یک رابطه است. وقتی که ما می‌بینیم که یک نفر داره اشتباه عمل میکنه، گوشزد بهش میکنیم، تذکر بهش میدیم و یا میخوایم کمکش بکنیم تا رفتارش رو اصلاح بکنه، اما از نظر خودش کاملترین و بهترین آدمه، خب طبیعتاً اینجور دست آدم‌ها رو نمیشه کاریشون کرد، چون بر اساس منطق نادرستی که دارن جلو میرن و ادامه میدن تا زمانی که دست به کاری بزنن که بعدش براشون پشیمونی بسیار بزرگی رو به همراه داشته باشه. اما باید این نکته هم بدونیم که این دست آدم‌هایی هستن که در جامعه ما وجود دارن. طبیعتاً اونها رو نمیشه حذف کرد. اما اگر ما دل به دلشون ندیم و در واقع کاری بکنیم که دورشون خلوت بشه و تنها بشن تا بفهمن که رفتاری که دارن اشتباه بوده، این بزرگترین کمک به خود اونهاست. اما ما گاهی وقتا به واسطه شرایط و منافع این آدم‌ها رو کدی می‌کنیم، این آدم‌ها رو ادیفای می‌کنیم، این آدم‌ها رو حمایت‌های کاذب می‌کنیم و این اتفاق باعث این میشه که اون آدم به رفتار اشتباه خودش پی نبره و دائما همون رو ادامه بده و هر روز انسان بدتری باشه. اما خب آدمی که میخواد تغییر بکنه و آگاهه که رفتارش نادرست بوده اما کنترلی روی خشم خودش یا رفتار ناشایستش یا خیانت‌هایی که میکنه نداره و میخواد تغییر بکنه و میخواد جبران بکنه، باید تحت درمان قرار بگیره. ما هم به عنوان شریک زندگی اون آدم موظف هستیم که از یک سری از خطاهای اون چشم پوشی بکنیم، کمکش بکنیم تا بتونه دوباره برگرده و رفتار خودش رو اصلاح بکنه. این رو باید در نظر داشته باشید که هر آدمی
با توجه به شرایط روز جامعه ممکنه از صبح تا شب درگیر هزاران درگیری و مشغله فکری، جسمی و روحی باشه. اما این دلیل نمیشه که بیا تمام این فشار روزمره‌ش رو روی زن و بچه خودش، روی همسر خودش تخلیه بکنه. خب الان این آدم تصمیم گرفته که دیگه انسان وفاداری باشه، انسان خوش اخلاقی باشه، انسان منعطفی باشه. شروع میکنه به خود درمانی، شروع میکنه به مشاوره گرفتن، شروع میکنه به درمانهای گروهی و خیلی چیزهای دیگه. اما هیچ تأثیری در رفتارش نمیبینید. یعنی بعد از یک مدت کوتاهی دوباره این آدم برمیگرده سر رفتارهای گذشتهش. خیلی دوست داره که تغییر بکنه، دوست داره که اون شرایط رو دیگه تجربه نکنه. گاهی وقتا ما با بخشیدنهای نابجا این آدم رو در حقیقت متوقع میکنیم و مطمئن میکنیم که اگر باز هم خطایی کردم، خیانتی کردم و یا رفتار نادرستی داشتم، دوباره بخشوده میشم. این نقطه ای هستش که طرف مقابل این رابطه باید بدونه در کدوم بزنگاه نرمش داشته باشه، بخشنده باشه و یا کجا قاطع رفتار بکنه. طبیعتاً گاهی وقتا آدم ها برای اینکه وارد جر و بحث نشن، وارد درگیری نشن، طرف مقابلشون رو دیگه رها میکنن. یعنی میگن این آدم اصلاح ناپذیره، هرچند که داره تظاهر به این میکنه که من دوست دارم تغییر بکنم، اما همون رفتارهای سمگونه خودش رو همچنان ادامه میده، دست از توهین بر نمیداره، دائما به صورت یک انسان مالی خولیایی افکار منفی رو در سرش میپرورونه، دائما به همه چیز شما گیر میده، بی دلیل شروع میکنه به در حقیقت شکافتن قبرهای کهنه و مسائلی رو با شما مطرح میکنه که از سر اونها خیلی وقته که گذشته. اگر یک مسئله در رابطه شما گذشته و تموم شده، اگر امروز بیان میشه پس اون قضیه حل نشده. اما اگر مدعی هستیم که نه، من اون قضیه رو فراموش کردم، حل کردم و یا بخشیدم، هیچ لزومی نداره که با اولین درگیری یا بحث دوباره به اون قبر کهنه مراجعه بشه و اون مشکل رو دوباره مطرح بکنید. پس ببینید گاهی وقتا آدم ها حتی نسبت به مسائلی که ازش گذشتن و یا بخشودن، اون وقته که اگر این موضوع رو مطرح بکنن، پس مطمئن باشید که گوشه دلشون و گوشه ذهنشون همچنان این موضوع و پرونده بازه که هر از گاهی که لازم دارن دوباره به اون مراجعه میکنن، موضوع بحث رو پیش میکشن، شما رو سرزنش میکنن و از این چنین قبیل مواردی که عرض کردم. خب پس ببینید ما گاهی وقتا آدم ها رو نباید ببخشیم، اما اگر بخشیدیم پس باید فراموش هم بکنیم تا بتونیم اون چرخه رو به سلامت به سرمنزل مقصود برسونیم. اما اگر میبینیم طرف مقابلمون هیچ اقدامی برای این نمیکنه که اون دلشکستگی که برای شما به وجود آورده، اون آسیب و توهینی که به جسم و روح و روان شما کرده رو در نظر نمیگیره و همچنان میخواد اون کارهای بیمارگونش رو با شما انجام بده، طبیعتاً یک انسان اصلاح ناپذیره. هرچند که تمایل به این داشته باشه که اعلام بکنه که من میخوام تغییر بکنم، یا بدتر از اون اینه که بگه من تغییر کردم. یعنی این حد رو بیشتر از این برای خودش مقدور نمیدونه که بخواد تغییر بیشتری رو انجام بده و میگه برای من همینقدر تغییر کافیه. پس شماها باید به سمت من حرکت بکنید، با شرایط من خودتون رو آداپته بکنید و یا بخواید در جهتی که من حرکت میکنم تبعیت بکنید و حرکت بکنید. خب اینجور آدم ها انسان های خودخواهی هستند که علیرغم تمام کارهایی که میکنن در نهایت خودشون رو محور رابطه میدونن، خودشون رو محق به هر رفتاری میدونن و طرف مقابلشون رو گاهی وقتا نادیده میگیرن تا زمانی که خدای نکرده اون زندگی به یک مسئله بغرنج و بزرگ برخورد بکنه و اون وقت دیگه نمیشه جمعش کرد. خب اینجور آدم هایی هستن که ما باید ازشون فاصله بگیریم، اما باید فرصت جبران رو هم بهشون بدیم.
گاهی وقتا یک نفر یک خطایی رو انجام میده و دیگه اون رو تکرار نمیکنه. حالا از سر شیطنت، از سر کنجکاوی، از سر هوس، از سر نادونیه یا هر چیز دیگه ای. ممکنه میخواد یک چیزی رو تجربه بکنه. خب ما باید به عنوان پارتنر و همسر و همراه اون شخص این فرصت دوباره رو برای جبران خطاش به اون بدیم و با اولین جرقه‌ای که به وجود میاد یک آتش بزرگی رو در زندگی خودمون شعله‌ور نکنیم. ولی وقتی که شما رفتارهای بیمارگونه‌ای رو از خودتون نشون میدید، طرف مقابلتون هم گاهی وقتا جری میشه، میگه من یک بار خطا کردم، ابراز پشیمونی کردم، سعی کردم که خطام رو جبران بکنم، اما هنوز که هنوزه در مزان شک، بدبینی و اتهامم. خب طبیعتاً گاهی وقتا آدم‌ها به واسطه این شرایط میگه من که دارم مؤاخذه میشم، پس چرا این کار رو انجام ندم؟ پس گاهی وقتا هم میبینید که با اون رفتارهای نادرست آدمی که پشیمون شده رو خودمون در جهتی قرار میدیم که اون کار رو تکرار بکنه. وقتی که آدم‌ها میبینن برای کار نکرده دارن بازخواست میشن، میگه خب من این کار رو که دارم بازخواست میشم، خب طبیعتا کارا رو هم انجام میدم که حداقل دلم نسوزه. ببینید این داستان این چنینیه. ما باید بدونیم که کی ببخشیم، کی فرصت بدیم، کی مقابله کنیم و قاطع باشیم. اما اکثر مواقع ما جابجا این کارها رو انجام میدیم. در جایی که باید قاطعانه برخورد کنیم میبخشیم، رها میکنیم. در جای دیگه‌ای که باید منعطف باشیم یک جور دیگه رفتار میکنیم و گاهی اصلا تفاوت اون نوع رفتار خودمون رو درک نمی کنیم که چرا همچین کاری کردم و چرا همچین فرصتی رو دادم و یا چرا همچین فرصتی رو دریغ کردم. پس باید این رو در نظر بگیریم که همه ما در هر شرایطی که هستیم اگر هوشیارانه عمل بکنیم، اگر به عقل خودمون تنها اکتفا نکنیم، مشورت بگیریم، مشاوره بگیریم، سعی کنیم با مطالعه و با در حقیقت تحقیقاتی که در این حوزه وجود داره بتونیم اصلاحات بزرگی رو در زندگی و در شخصیت خودمون و شخصیت طرف مقابلمون به وجود بیاریم، اون وقتی که از خیلی از آسیب‌ها جلوگیری می‌کنیم. خیلی وقتا آدم‌ها با اولین جرقه‌های خیانت یا توهین و تحقیر اون زندگی رو رها می‌کنن. یک سری هم برعکسن، انقدر در اون روابط سمی باقی میمونن که چیزی دیگه از خودشون باقی نمیمونه. پس ببینیم باید مدیریت بکنیم که در چه لحظه‌ای چه شرایطی رو برای خودمون و زندگیمون قرار بسازیم. در جمع‌بندی تمام عرایضم میتونم در نهایت به این نکته اشاره بکنم که گاهی وقتا آدم‌ها تصور میکنن که عقل کل هستن، همه چیز رو میدونن، بهترین حالت رو دارن رفتار میکنن، در صورت اینکه خود آدم‌ها نمیتونن گاهی وقتا از زاویه درستی به زندگیشون و به روابطشون نگاه بکنن. یعنی الزام داره که شما گاهی وقتا با شخصی مشورت بکنید که اولا بدون هیچ گونه قضاوتی شما و زندگی شما رو نگاه بکنه، از زاویه بیرونی بررسی بکنه و برای شما راهکار بذاره. اما ما اغلب انتظار داریم که خودمون بهترین تصمیم ها رو قراره بگیریم و در نهایت به یه نتایجی میرسیم که اصلا نزدیک به تصوراتمون هم نبوده. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. خوشحال میشم که پاسخگوی موارد و مسائلتون باشم. اگر سوالی داشتین در قسمت کامنت ها بذارید. اگر خصوصی تر میخواین سوالی بپرسید، آیدی تلگرام در پایین همین ویدیو و همه ویدیوها وجود داره، میتونید در تلگرام به من پیام بدید. خوشحال میشم که پاسخگوی شما باشم. براتون بهترین ها رو آرزومندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.